یه هفته پر از فرصت‌های طلایی پیش رود باز شده. میخوای ببینی چطور میتونی ازشون نهایت استفاده رو ببری؟ این هفته هم کار و هم درآمدت میتونه یه پله بالاتر بره. ولی فقط اگه دست به کار بشی و از این فرصت‌ها نهایت استفاده رو ببری. پس بیا با هم بررسیشون کنیم. ولی قبل از اون برام کامنت کن که چه روزی به دنیا اومدی تا ارتعاش روز تولدت رو تو ویدیوهای بعدی بهت بگم. خب بریم با برج قوچ متولدین فروردین ماه شروع کنیم. اول از همه بگم که ماه از بخش کاریت رفت، ولی نگرانش نباش. این اولین باریه که ماه بعد از مستقیم شدن اورانوس تو بخش درآمدت و بعد از رفتن عطارد از بخش شغلیت به این قسمت سر زده. این فرصت خیلی خوبی بودش که یه چکاپ بکنی و ببینی اوضاع از چه قراره. ماه آخر هفته کاری برگشته بود و آخر هفته هم دوباره رفتش. پس بهت فرصت داد که کلی اطلاعات از بخش‌های درآمد و کار و شغلتو جمع‌آوری کنی و خودتو برای هفته کاری جدید آماده کنی. حالا ماه رفته، ولی این دومین باریه که از وقتی گره جنوبی به بخش کاریت برگشته از ماه پیش و قبل از اینکه ماه دیگه به عنوان یه ماه گرفتگی کامل برگرده بهت همه چیز رو داده که بتونی هفته پیش رو با موفقیت پشت سر بذاری. یه فرصت دیگه هم هست که بتونی وضعیتت رو چکاپ کنی، چون ماه آخر هفته دوباره به بخش شغلیت برمیگرده. این اولین باریه که ماه بعد از رفتن عطارد و پایان همه فعالیت‌های سیاره‌ای تو بخش شغلی تا آخر سال به این قسمت سر میزنه. پس بازم یه فرصت عالی برای بررسی اوضاع داری. اینو حواست باشه. حالا بیایید یکم بیشتر براتون توضیح بدم تا حسابی متوجهش بشید. اول از همه اورانوس مستقیم شده. این یعنی تغییرات ناگهانی تو بخش درآمدت که میتونه اتفاق بیفته. احتمال داره که یه موقعیت جدید مالی برات پیش بیاد یا حتی یه ایده ناب برای افزایش درآمد به ذهنت برسه. آماده باش که از این فرصت‌ها استفاده بکنی. دوم اینکه عطارد رفته. عطارد دیگه تو بخش شغلیت نیستش. یعنی فعلا خبری از تغییرات بزرگ تو کارت نیست. ولی موضوعی که وجود داره اینه که ماه آخر هفته برمیگرده و دوباره میتونی اوضاع رو بررسی کنی. و سومی این که گره جنوبی تو بخش کاریته. این گره بهت کمک میکنه که مسائل قدیمی رو رها کنی و رو چیزای جدید تمرکز کنی. شاید یه سری کارهای قدیمی رو باید تموم کنی تا بتونی به چیزای جدیدی برسی. حالا چیکار میتونی انجام بدی؟ اول از همه این که بررسی کن. از این فرصت استفاده کن و یه بررسی کلی از وضعیت کاری و درآمدت انجام بده حتما. و ببین کجای کاری و چطور میتونی پیشرفت کنی. دوم، آماده تغییرات باش. اورانوس مستقیم شده و میتونه تغییرات ناگهانی بیاره، پس آماده باش که از فرصت‌ها استفاده کنی. و سوم اینکه قدیمی‌ها رو رها کن. گره جنوبی بهت میگه که بعضی چیزای قدیمی رو باید رها کنی تا بتونی به مسائل جدیدی تو زندگیت برسی. پس اگه یه سری کارا یا پروژه‌ها دیگه به دردت نمیخورن، بیخیالشون شو. برج بعدی برج تارس هستش. متولدین اردیبهشت ماه. اول از همه اینو بگم که این هفته کاری جدید با یه شروع عالی پیش میره و زمان بندیش هم واقعا بهتر از این نمیتونست بشه. اما بذارید یکم در مورد هفته قبل براتون توضیح بدم. هفته پیش یه جور دیگه بودش، چون خورشید و 3 سیاره دیگه تو بخش شغلیت با ماه کامل روبرو شد و این ماه کامل برای یه ماه اونجا مونده و تعادل بین کار و زندگیتو به چالش کشیده. این اتفاق دقیقاً وسط هفته کاری افتاد و فشارهای کاری و تنش‌های بین کار و زندگی رو باعث شد که بیشتر حس کنی. اما خب یه چیزی رو باید بدونیم. تا چیزی رو نبینی نمیتونی تغییرش بدی. و حالا که پلوتو تو ماهای اولیه یه بازدید 20 ساله از بخش شغلیته، این چالش‌ها تو آینده بهت قدرت میدن. نکته مهمیه. پس نگرانش نباش، چون این هفته نه تنها شروع متفاوتی داره، بلکه خورشید هم از بخش شغلی تو روز سه‌شنبه میره و آخرین روزای حضورش میتونه بهترین روزا برات باشه. حالا چرا این هفته شروع خوبی داره؟ چون ماه تا روز سه‌شنبه تو بخش کاری توه و این نه تنها باعث هماهنگی بین ماه و خورشید میشه، بلکه هفته رو با یه انرژی مثبت تو بخش‌های درآمد، کار و
شغلی باعث میشه که شروع کنی. حالا بیایید یکم دقیق تر براتون توضیح بدم. اول از همه ماه کامل هفته پیش رو داشتیم. ماه کامل هفته پیش فشار زیادی رو تعادل بین کار و زندگیت گذاشت. شاید حس کردی که کارا زیاد شده و وقت کافی برای خودت نداری، ولی خب این چالش ها بهت کمک میکنه که تو آینده قوی تر بشی. دومی پلوتو تو بخش شغلی. پلوتو که تازه وارد بخش شغلیت شده قرار 20 سال اینجا بمونه. این یعنی تغییرات بزرگ و عمیقی تو کارت پیش میاد و شاید الان حسش نکنی، ولی تو آینده میبینی که این تغییرات چقدر به نفعت بوده. سومی خورشید میره. خورشید روز سه‌شنبه از بخش شغلیت میره ولی قبل از رفتن آخرین روزای حضورش میتونه بهترین روزا برات باشه. پس از این فرصت استفاده کن و کارهای مهمی رو انجام بده. و چهارمی ماه تو بخش کاریت. ماه تا روز سه‌شنبه تو بخش کاری توه و خب این باعث میشه که هفته رو با یه انرژی مثبت شروع کنی. پس از این فرصت هم استفاده کن و کاراتو با دقت پیش ببر. حالا چی کار میتونی بکنیم؟ اول از همه این که تعادل رو حفظ کن. یادت باشه که تعادل بین کار و زندگی خیلی مهمه. شاید هفته پیش فشار زیادی رو تحمل کردی، ولی سعی کن این هفته این تعادل رو حفظ کنی. ضمن این که از فرصت ها استفاده کن. خورشید آخرین روزای حضورش تو بخش شغلیته و پس از این فرصت استفاده کن و کارهای مهم رو انجام بده. و همینطور آماده تغییرات باش. پلوتو تو بخش شغلیت قراره تغییرات بزرگی ایجاد کنه. پس آماده باش که از این تغییرات استفاده کنی و خودتو به چالش بکشی. خب بعدی برج جمینای، متولدین خرداد ماه. اول از همه بگم که این هفته قراره یه هفته خیلی خاص برات باشه. هر کدوم از اتفاقایی که این هفته میفته به تنهایی میتونن باعث بشن که هفته خوبی تو بخشای درآمد و کار و شغلت داشته باشی، ولی وقتی همه اینها با هم جمع بشن دیگه واقعا هفتهت خیلی خاص و مهم میشه. حالا بذار برات کامل توضیح بدم که مسئله چیه. از سه‌شنبه تا پنجشنبه ماه تو بخش کاری حرکت میکنه و این خودش یه مزیت بزرگه. ماه تو وسط هفته کاری نه تنها غریزه ها تو تیزتر میکنه، بلکه باعث میشه که از نظر احساسی و درونی کاملا درگیر و آگاه بشی. این یعنی میتونی به حس شیشمت اعتماد کنی و تصمیمای بهتری رو بگیری. علاوه بر این ماه در حال حرکتش با سیاره های دیگه تو بخشای درآمد، کار و شغلی هم ارتباط برقرار میکنه و این باعث میشه که همه چیز به نفع تو پیش بره. این هفته آخرین هفته کامل مریخ تو حرکت رجوعی خودش، رتروگریتش تو بخش درآمدته. مریخ از مدتی قبلتر تو این حالت بوده و شاید حس کردی که بعضی چیزا در مورد پول و درآمدت به کندی پیش میرفتن، ولی نباید نگران باشی چون این آخرین هفته هستش و بعد از این مریخ دوباره به حالت عادی برمیگرده و اوضاع درآمدت بهتر میشه. روز سه‌شنبه خورشید به بخش شغلیت برمیگرده و این یه اتفاق خیلی مهمه. خورشید تو این بخش بهت انرژی و تمرکز میده و باعث میشه که تو کارت پیشرفت کنی. ماه هم دقیقاً قبل از بازگشت خورشید به بخش شغلیت به این قسمت سر میزنه و این یعنی همه چیز برای شروع عالی آماده هستش. روز پنجشنبه جنو که به عنوان الهه تعهد شناخته میشه از بخش کاریت میره. جنو مدتی بوده که تو این بخش حضور داشته و بهت کمک کرده که تو کارت تعهد و پایداری داشته باشی. حالا که داره میره این یعنی دوره ای از تعهدات کاریت تموم میشه و میتونی برای چیزای جدید آماده بشی. حالا چی کار میتونی بکنی؟ اول از همه این که به غریزه هات اعتماد کن. حتما ماه تو بخش کاریت هست و این بهت کمک میکنه که به حس شیشمت اعتماد کنی. پس اگه احساس کردی که یه تصمیم درسته شک نکن و اقدام کن. دوم آماده تغییرات درآمدی باش. مریخ تو آخرین هفته حرکت بازگشتیش تو بخش درآمدته، پس آماده باش که
بعد از این هفته تغییرات مثبتی رو تو درآمدت ببینی. سوم اینکه از انرژی خورشید استفاده کن. خورشید روز سه‌شنبه به بخش شغلیت برمیگرده و این بهت انرژی میده. پس از این فرصت تو این روز استفاده کن و تو کارت پیشرفت کن. و چهارمی تعهداتت رو بررسی کن. چون روز پنجشنبه از بخش کاریت میره. پس یه بررسی کلی انجام بده و ببین که چه تعهداتی رو باید تموم کنی و برای چیزای جدید آماده بشی. متولدین برج خرچنگ تیرماهیا، شما هفته خیلی جالب و خاصی رو خواهید داشت. ونوس سیاره عشق و زیبایی الان 2 هفته است که تو بخش شغلیت قرار داره. معمولا ونوس حدود 24 روز توی بخش میمونه و باید هفته بعد از این بخش بره. ولی این بار تفاوت داره چون ونوس داره سرعتش رو کم میکنه و قراره هفته بعد حرکت رتروگریدش رو شروع کنه. این یعنی ونوس تا اواخر ماه بعدم اینجا میمونه و حتی بعد از اون دوباره برمیگرده و یه دور دیگه هم اینجا میمونه. این اتفاق خیلی مهمه چون ونوس در حالی اینجا هستش که تغییرات بزرگی تو حوزه شغلیت اتفاق میفته. ونوس بهت کمک میکنه که به آرزوها، امیدها و رویاهای حرفه‌ایت فکر کنی و اونا رو به روز کنی. پس از این فرصت استفاده کن و ببین که واقعا از کارت چی میخوای و چطور میتونی بهشون برسی. روز پنجشنبه جنو که به عنوان الهه تعهد شناخته میشه بعد از 4 سال دوباره به بخش کاریت برمیگرده. اینم یه اتفاق خیلی مهمه چون جنو بهت کمک میکنه که تو کارت تعهد و پایداری داشته باشی. شاید این هفته متوجه بشی که بعضی تعهدات قدیمی دوباره سراغت اومدن و یا باید به بعضی چیزا تو کارت دوباره متعهد بشی. و روز بعد از بازگشت جنو ماه هم به بخش کاریت برمیگرده. این بهت کمک میکنه که بهتر متوجه شی چه خبره و یه پیشنمایش از اتفاقایی که تو هفته ها و ماه های آینده قراره بیفته ببینی. ماه بهت نشون میده که چطور مسائل کاری و شغلیت میتونن به هم وصل بشن و یه مسیر جدید برات ایجاد کنن. حالا چیکار میتونی کنی؟ اول از همه به آرزوهای شغلیت فکر کن. ونوس تو بخش شغلیت هستش و این بهت کمک میکنه که به آرزوها و رویاهای حرفه‌ایت فکر کنی. پس از این فرصت استفاده کن و ببین که واقعا از کارت چی میخوای. تعهداتتو بررسی کن. جنو به بخش کاریت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که تو کار تعهد و پایداری داشته باشی. پس ببین که چه تعهداتی رو باید دوباره بررسیشون کنی. و سومی از انرژی ماه استفاده کن. ماه به بخش کاریت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که بهتر متوجه بشی چه خبره. پس از این فرصت استفاده کن و برای آینده برنامه ریزی کن. من امیر هستم و اینجا کانال راز مونتا هستش. اگه دوست داری ویدیوهای ما رو که در مورد آسترولوژی، هوروسکوپ پول و جذب ثروت هستش ببینی، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. برج بعدی برج لئو هستش، متولدین مرداد ماه. در ابتدا اینو باید بگم که این هفته از نظر حرفه‌ای یه هفته نسبتاً آرومه و بهت این فرصت رو میده که کاراتو به روش خودت و با شرایط خودت پیش ببری. ولی با این حال هفته با یه انرژی مثبت شروع میشه و با یه انرژی مثبت هم تموم میشه و این همه به لطف ماه هستش. خب بذار برات کامل توضیح بدم که چه خبره. ماه آخر هفته گذشته از بخش درآمدت رفت ولی قبل از رفتنش یه ارتباط دوستانه با اورانوس تشکیل داد. این اولین باره که ماه از زمانی که اورانوس تو بخش شغلیت مستقیم شده باهاش ارتباط برقرار میکنه. این اتفاق مهمه چون اورانوس تو بخش شغلیت قرار داره و میتونه تغییرات ناگهانی و مثبتی رو تو کارت ایجاد کنه. علاوه بر این ماه اولین باریه که از زمانی که عطارد تو پایان ماه گذشته از بخش کاریت رفت به این قسمت سر زده. عطارد رفتنش باعث شد که فعالیت‌های سیاره‌ای تو بخش کاریت برای مدتی کم بشه ولی ماه این فرصت رو بهت داد که یه بررسی کلی بکنی و ببینی اوضاع از چه قراره.
ماه در ماه بعدی به عنوان یه ماه گرفتگی کامل به بخش درآمدت برمیگرده و این میتونه نشونه ای از پتانسیل درآمدی باشه که میتونه از چیزایی که قبلا سرمایه گذاری کردی به خصوص تو بخش کاریت به دست بیاد. پس آماده باش که از این فرصت ها استفاده ببری. و ماه آخر هفته به بخش شغلیت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که هفته رو با یه انرژی مثبتی شروع کنی. ماه روز یک شنبه برمیگرده و این صحنه رو برای شروع عالی تو هفته کاری جدید تو بخشای درآمدت، کارت و شغلت آماده میکنه. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ اول از همه بررسی کن. از این فرصت استفاده کن و یه بررسی کلی از وضعیت درآمدی و کاریت انجام بده. ببین که چطور میتونی از پتانسیل هایی که داری استفاده کنی. دومی که آماده تغییرات باش. اورانوس تو بخش شغلیت قرار داره و میتونه تغییرات ناگهانی و مثبتی رو تو کارت ایجاد کنه. پس آماده باش که از این تغییرات نهایت استفاده رو ببری. و سوم، از انرژی ماه استفاده کن. ماه آخر هفته به بخش شغلیت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که هفته رو با یه انرژی بالاتری شروع کنی. پس از این فرصت استفاده کن و کارهای مهمتو انجام بده. رسیدیم به برج خوشه، متولدین شهریور ماه. زمان بندی برای تو خیلی خوب هستش. همه چیز با یه انرژی مثبت شروع میشه، به خصوص تو حوزه‌های درآمد، کار و شغلت. این هفته خورشید و ماه دوباره با هم هماهنگ شدن و این باعث میشه که هفته با یه انرژی مثبت شروع شه. این هماهنگی بهت کمک میکنه که تو بخشای درآمد، کار و شغلت پیشرفت کنی و همه چیزو به خوبی بتونی مدیریت کنی. هفته گذشته یه جور دیگه بودش، چون ماه کامل بود و خورشید و ماه هم با هم درگیر شدن. این درگیری ممکن بود یکم تنش کاری یا فشار شغلی ایجاد کنه، مخصوصا وسط هفته. ماه کامل هر سال بهت یادآوری میکنه که باید بدونی کی کار کنی و کی باید استراحت کنی. این بار هم این یادآوری آشنا بودش، چون مریخ و پلوتو از اول سال داشتن این موضوع رو بررسی میکردن. این هفته با ماه تو بخش درآمدت شروع میشه و این اتفاق خوبه. ماه بهت کمک میکنه که در مورد مسائل مالیت بیشتر فکر کنی و تصمیمای بهتری بگیری. علاوه بر این خورشید هم داره آماده میشه که از بخش کاریت بره. خورشید و ماه هر دو روز سه‌شنبه از این بخشا میرن، ولی قبل از رفتن با هم هماهنگ میشن و این بهت کمک میکنه که هفته رو با یه انرژی مثبت شروع کنی. مشتری تو بخش شغلی تو قرار داره و این بهت کمک میکنه که تو کارت پیشرفت کنی. مشتری سیاره خوششانسی هستش. هماهنگی خورشید و ماه با مشتری باعث میشه که هفته با یه شروع عالی تو بخشای درآمد و کار و شغلیت شروع بشه و این حالت رو برای کل هفته حفظ کنی. حالا چیکار میتونی انجام بدی؟ اول از همه به مسائل مالی توجه کن. ماه تو بخش درآمدت هست و این بهت کمک میکنه که تو در مورد مسائل مالیت بیشتر فکر کنی. پس از این فرصت نهایت استفاده رو ببر. دومی، تعادل بین کار و استراحت رو حفظ کن حتما. ماه کامل هفته گذشته بهت یادآوری کرد که باید بین کار و استراحت تعادل رو داشته باشی. پس سعی کن این هفته این تعادل رو حفظ کنی. و سومی، از انرژی مثبت استفاده کن. خورشید و ماه با هم هماهنگ شدن و این بهت کمک میکنه که هفته رو با یه انرژی مثبتی شروع کنی. برج لیبرا، متولدین مهر ماه. برای شما 4 تا حرکت و تأثیرهایی که ازشون میاد وجود داره که جالب و پیچیده‌اش میکنه. عطارد، سیاره ارتباطات و ذهن، آخر هفته گذشته به بخش کاریت برگشته و این باعث میشه که بتونی هوشمندانه تر کار کنی. ذهنت رو کار متمرکز کنی، سریع فکر کنی و خطوط ارتباطی تو باز نگه داری.
این یعنی میتونی بهتر از قبل کار کنی و تصمیمای بهتری رو بگیری. ونوس سیاره عشق و زیبایی 12 روز قبل از عطارد به بخش کاریت برگشته بود و با این قول که ماه بعد دوباره برمیگرده و یه دور دیگه اینجا میمونه کار رو شروع کرده. ونوس با نپتون همکاری کرده تا آرزوها، امیدا و رویاهای تو رو تو حوزه کاریت بروز کنه. این یعنی میتونی بهتر بفهمی که از کارت چی میخوای و چطور میتونی بهشون برسی. مریخ سیاره انرژی و عمل تو آخرین هفته حرکت برگشتیش تو بخش شغلیت قرار داره. این یعنی تغییرات بزرگی تو کارت در حال اتفاق افتادنه. مریخ هفته بعد حرکت عادیش رو شروع میکنه و این باعث میشه که سرعت پیشرفت‌های شغلیت بیشتر بشه. و روز پنجشنبه جنو از بخش درآمدت میره. جنو الهه تعهد مدتی بوده که تو این بخش قرار داشته و بهت کمک کرده که در مورد مسائل مالیت تعهد و پایداری داشته باشی. حالا که داره میره یعنی دوره ای از اون تعهدات مالیت تموم میشه و میتونی برای چیزای جدید آماده بشی. و در نهایت برای تو خورشید به بخش کاریت برمیگرده. روز سه‌شنبه خورشید به بخش کاریت برمیگرده و این باعث میشه که برای یه ماه آینده تمرکز اصلی رو کار و شغلت باشه. خورشید بهت انرژی و تمرکز میده و باعث میشه که تو کارت پیشرفت کنی. این فرصت خوبیه که ببینی چه گزینه‌هایی داری و چطور میتونی ازشون نهایت استفاده رو ببری. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ به آرزوهای شغلیت فکر کن. ونوس تو بخش کاریت هست و این بهت کمک میکنه که به آرزوها و رویاهای حرفه‌ایت فکر کنی. پس اینجا از این فرصت استفاده کن و ببین که واقعا از کارت چی میخوای. آماده تغییرات باش. مریخ تو بخش شغلیت قرار داره و این باعث میشه که تغییرات بزرگی تو کارت اتفاق بیفته. پس آماده باش که از این تغییرات استفاده کنی. و از انرژی خورشید استفاده کن حتما. خورشید به بخش کاریت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که تو کارت پیشرفت کنی. پس حواست به اینم باشه و کارهای مهمترتو انجام بده. متولدین برج عقرب، آبان ماهیا. به 3 قسمت برای برج شما میپردازم. با ونوس شروع میکنم. ونوس سیاره عشق و زیبایی الان 2 هفته هستش که تو بخش کاری تو قرار داره. معمولا ونوس حدود 24 روز توی بخش میمونه و هفته بعدش بعد از این بخش بره. ولی این بار متفاوته چون ونوس داره سرعتش رو کم میکنه و قراره هفته بعد حرکت بازگشتیش رو شروع کنه. این یعنی ونوس تا 4 ماه آینده هم اینجا میمونه و این فرصت رو بهت میده که تو کارت پیشرفت کنی. ونوس بهت کمک میکنه که به آرزوها، امیدها و رویاهای حرفه‌ایت فکر کنی و اونا رو آپدیت کنی. پس از این فرصت استفاده کن و ببین که واقعا از کارت چی میخوای و چطور میتونی بهش برسی. این هفته با ماه تو بخش احساسی و نوستالژیک چارتت شروع میشه. ماه هر 4 هفته یه بار با کایرون سیاره زخم‌های قدیمی و اریس تو بخش کاریت درگیر میشه. این درگیری ممکنه یکم تنش کاری یا فشار شغلی ایجاد کنه، مخصوصا وقتی که داری سعی میکنی تعادل بین کار و زندگی تو حفظ کنی. کایرون و اریس سالها هستش که تو بخش کاریت قرار دارن و این بهت یادآوری میکنه که باید بدونی چه زمانی کار کنی و چه موقع باید استراحت کنی. این موضوع معمولاً مشکلی رو ایجاد نمیکنه چون اونا دارن یه بازی طولانی مدت اجرا میکنن، ولی با توجه به اینکه ونوس داره سرعتش رو کم میکنه ممکنه یکم فشار بیشتری رو حس کنی. و از طرفی روز پنجشنبه جنو الهه تعهد به بخش درآمدت برمیگرده. جنو بهت کمک میکنه که در مورد مسائل مالیت تعهد و
پایداری داشته باشی. این بازگشت میتونه تغییرات مثبتی رو تو درآمدت ایجاد کنه و خب بهت کمک کنه که بهتر از قبل مدیریت مالی داشته باشی. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ به آرزوهای شغلیت فکر کن. ونوس تو بخش کاریت هستش و این میتونه بهت کمک کنه که به اون آرزوها و رویاهای شغلیت فکر کنی. پس میتونی از این فرصت استفاده کنی و ببینی که واقعا از کارت چی میخوای. تعادل بین کار و زندگی رو حفظ کن. ماه تو بخش احساسیت هستش و این بهت کمک میکنه که تعادل بین کار و زندگی تو حفظ کنی. پس سعی کن که هم به کارت برسی و هم به خودت. و از انرژی جنو هم استفاده کن. جنو به بخش برآمدت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که در مورد مسائل مالیت تعهد بیشتری رو داشته باشی. پس از این فرصت استفاده کن و مدیریت مالیتو بهبود ببخش. رسیدیم به آذرماهی‌ها، متولدین برج کماندار. برای شماها ماه آخر هفته گذشته از بخش شغلیتون رفته، ولی قبل از رفتن بهت یه فرصت عالی داد که با انرژی و خلاقیت بیشتری وارد هفته کاری جدید بشی. ماه بهت کمک کرد که از نظر احساسی و درونی کاملا درگیر و آگاه بشی که این باعث شد تا بتونی با غریزه‌های حرفه‌ایت پیش بری. این اولین باریه که ماه از زمانی که اورانوس تو بخش کاریت مستقیم شده و عطارد از بخش درآمدت رفته به این قسمت سر زده. این فرصت خیلی خوبی بودش که یه بررسی کلی بکنی و ببینیم اوضاع از چه قراره. ماه قبل از رفتنش کلی اطلاعات و بینش از بخشای درآمد و کار و شغلت برات گذاشته که میتونی ازشون استفاده کنی. گره جنوبی هم ماه گذشته به بخش شغلیت برگشته و این باعث میشه که ماه گرفتگی کامل ماه بعد تبدیل به اتفاق مهم و غیر منتظره بشه. گره جنوبی بهت کمک میکنه که مسائل قدیمی تو رها کنی و روی چیزای جدیدی تمرکز کنی. این ماه گرفتگی کامل میتونه تغییرات بزرگی رو تو کارت ایجاد کنه. پس آماده باش که از فرصتایی که برات پیش میاد استفاده کنی. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ الان که ماه رفته وقت بررسی کردنه. یه بررسی کلی از وضعیتت بکن. ببین که چطور میتونی از اطلاعات و بینش‌هایی که ماه برات گذاشته نهایت استفاده رو ببری. آماده تغییرات باش. گره جنوبی تو بخش شغلیت قرار داره و این باعث میشه که ماه گرفتگی کامل ماه بعد تغییرات بزرگی رو از نظر شغلیت ایجاد کنه. پس آماده باش که از این تغییرات استفاده کنی و از انرژی مثبتی که ماه داره استفاده کن. درسته که ماه رفته و ما بهت کمک کرده که با انرژی و خلاقیت بیشتری وارد هفته کاری جدید بشی. برج کپریکورن، دیماهیای عزیز، برای شما 4 تا انرژی باید بررسی بشه. اول از همه این هفته با ماه تو بخش شغلیت شروع میشه و این فقط یه فرصت معمولی نیستش، بلکه یه اتفاق مهمه. ماه بهت کمک میکنه که با غریزه های حرفه‌ایت پیش بری و از نظر احساسی کاملا آگاه بشی. این باعث میشه که بتونی این هفته رو با خلاقیت بیشتری شروع کنی. ماه و خورشید بعد از درگیری هایی که هفته گذشته به عنوان ماه کامل داشتن حالا دوباره با هم اینجا هماهنگ شدن. این هماهنگی بهت کمک میکنه که هفته رو با یه انرژی بالایی شروع کنی و تو بخشای درآمدیت و شغلیت پیشرفت خوبی رو بتونی داشته باشی. روز سه‌شنبه هم خورشید از بخش درآمدت میره و ماه هم چند ساعت قبل از اون از این بخش میره. این اولین باریه که ماه از زمانی که مشتری سیاره خوششانسی تو بخش کاریت مستقیم شده به این قسمت سر زده. این اتفاق باعث میشه که هفته رو با یه شروع عالی تو بخشای درآمدی و شغلیت شروع کنی. سوم این که ماه کامل هفته گذشته ممکن بود یکم تنش مالی ایجاد کنه، ولی این هفته ماه و خورشید با هم هماهنگ شدن و این بهت کمک میکنه که این تنش‌ها رو به انگیزه تبدیل کنی. پس از این فرصت استفاده کن و تو مسائل مالیت تصمیم‌های بهتری بگیر.
و در نهایت مشتری سیاره خوششانسی و پلوتو سیاره تغییرات بزرگ تو بخش کاریت قرار دارن و این بهت کمک میکنه که تو کارت پیشرفت بیشتری رو داشته باشی. این سیاره‌ها دارن یه بازی طولانی مدت انجام میدن و این باعث میشه که تغییرات بزرگی تو کارت اتفاق بیفته. پس از این تغییراتی که برات پیش میاد استفاده کن. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ اول از همه به غریزه‌هات اعتماد کن. ماه تو بخش شغلیت هستش و این بهت کمک میکنه که با غریزه‌های حرفه‌ایت پیش بری. پس اگه حست بهت گفت که یه تصمیمی درست هستش، انجامش بده. از انرژی مثبت استفاده کن. ماه و خورشید با هم هماهنگ شدن و خب این بهت کمک میکنه که هفته رو با یه ویبریشن بالایی شروع کنی. پس از این فرصت حتما استفاده کن و آماده تغییرات باش. مشتری و پلوتو تو بخش کاریت قرار دارن و این باعث میشه که تغییرات بزرگی تو کارت اتفاق بیفته. پس از تغییراتی که سر راه قرار میگیره نترس و باهاشون هماهنگ شو. رسیدیم به متولدین برج آکواریوس، بهمن ماهی ها. شما یه جورایی شلوغ‌ترین هفته رو بین نشونهای زودیاک دارید و از این منظر خیلی خاص و پیچیده‌اش میکنه. عطارد سیاره ارتباطات آخر هفته گذشته به بخش درآمدت برگشته و این باعث میشه که بتونی بهتر در مورد مسائل مالیت فکر کنی و تصمیمای بهتری رو بتونی بگیری. عطارد بهت کمک میکنه که ارتباطاتتو بازتر کنی و با دیگران بهتر بتونی ارتباط برقرار کنی. روز سه‌شنبه خورشید هم به بخش درآمدت برمیگرده و این باعث میشه که برای یه ماه آینده تمرکز اصلیت رو مسائل مالیت باشه. خورشید بهت اون انرژی و تمرکز رو میده و باعث میشه در مورد درآمدت بیشتر فکر کنی و بتونی پیشرفت کنی. این فرصت خوبیه که ببینی چه گزینه‌هایی داری و چطور میتونی ازشون استفاده کنی. ماه هم از سه‌شنبه تا پنجشنبه به بخش شغلیت برمیگرده و این باعث میشه که تو وسط هفته کاری غریزه‌های حرفه‌ای تیزتر بشه. ماه بهت کمک میکنه که از نظر احساسی و درونی کاملا آگاه بشی و این باعث میشه که کیفیت تصمیم گیریات بالاتر بره. ضمن اینکه روز پنجشنبه جنو الهه تعهد از بخش کاریت میره. جنو مدتی بوده که تو این بخش قرار داشته و بهت کمک کرده که تو کار تعهد و پایداری داشته باشی. حالا که داره میره یعنی دوره ای از اون تعهدات کاری تموم میشه و میتونیم برای چیزای جدید آماده بشی. و همینطور مریخ تو آخرین هفته حرکت بازگشتیش تو بخش کاریت قرار داره. یعنی تغییرات بزرگی تو کارت در حال اتفاق افتادنه. مریخ هفته بعد حرکت عادیشو شروع میکنه و این باعث میشه که سرعت پیشرفت‌های کاریت بیشتر بشه. حالا چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ به مسائل مالی توجه ویژه‌ای کن. عطارد و خورشید تو بخش درآمدت هستن و این بهت کمک میکنه که در مورد مسائل مالیت بیشتر فکر کنی. از انرژی ماه استفاده کن حتما. ماه تو بخش شغلیت هستش و این بهت کمک میکنه که تو وسط هفته کاری غریزه های حرفه‌ای که داری تیزتر بشه. پس از این فرصت هم استفاده کن. و ممکنه تغییرات مهمی برات رخ بده. مریخ تو بخش کاریت قرار داره و این باعث میشه که تغییرات بزرگی تو کارت اتفاق بیفته. پس آماده باش که از این تغییرات به نفع خودت استفاده کنی. و در نهایت متولدین برج پایسیس، اسفند ماهیای خلاق. برای تو ماه کامل هفته گذشته تو بخش کاریت بود و این به کار و مسائل شغلیت یه انرژی خیلی خوبی داد. ماه کامل وسط هفته کاری اتفاق افتاد و این باعث شد که کاراتو با انرژی بیشتری پیش ببری. حالا ماه رفته ولی اثرات این ماه کامل هنوز ادامه داره و میتونه تا 4 هفته دیگه هم ادامه پیدا کنه. این نکته خیلی مهمی هستش.
ماه کامل هر سال تو این زمان تو بخش کاریت اتفاق میفته، ولی این بار قضیه فرق داره، چون مریخ سیاره انرژی و عمل ماه گذشته از بخش کاریت رفته و هفته بعد حرکت عادیشو شروع میکنه. این یعنی تغییرات بزرگی تو کارت در حال اتفاق افتادنه و ماه کامل میتونه به عنوان یه محرک قوی اینجا عمل کنه تو این حالتی که پیش اومده. و همینطور روز پنجشنبه جنو الهه تعهد بعد از 4 سال دوباره به بخش شغلیت برمیگرده. جنو بهت کمک میکنه که تو کارت تعهد داشته باشی. این بازگشتش میتونه تغییرات مثبتی رو تو کارت ایجاد کنه و بهت کمک کنه که بهتر از قبل کار کنی. روز بعد از بازگشت جنو ماه هم به بخش شغلیت برمیگرده. این بهت کمک میکنه که بهتر متوجه شی چه خبره و یه بررسی کلی‌تری از وضعیت شغلیت داشته باشی. ماه بهت نشون میده که چطور مسائل کاریت میتونن به هم وصل بشن و یه مسیر جدیدی رو برات ایجاد کنن. و در نهایت ونوس سیاره عشق و زیبایی اوایل ماه به بخش درآمدت برگشته و خب این بهت کمک میکنه که در مورد مسائل مالیت بیشتر فکر کنی. و با توجه به چینشی که به وجود اومده ونوس بهت کمک میکنه که به آرزوها و اون امیدهای مالیت بیشتر فکر کنی و اونا رو بروز کنی. پس یادت باشه که یه بررسی کلی از وضعیت کاریت بکنی و ببینی که چطور میتونی از اطلاعاتی که ماه برات گذاشته استفاده کنی. همینطور آماده تغییرات هم باش. جنو به بخش شغلیت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که تو کارت تعهد و پایداری بیشتری داشته باشی. پس ببین که چه تعهداتی رو باید دوباره بررسیشون کنی. و همینطور از انرژی ماه استفاده کن. ماه به بخش شغلیت برمیگرده و این بهت کمک میکنه که بهتر متوجه بشی چه خبره. پس از این فرصت استفاده بیشتری ببر و برای آینده برنامه ریزی کن. اگه میخوای ویدئوی ثروت افسانه‌ای تو سال 2025 برای این 5 نشان زودیاک رو ببینی، رو عکسی که تو صفحه اومده حتما بزن تا از دستش ندی.